علی ببری Gel bakalım baba koyayım yani. Mesela. Baba. Can. Baba ya. Ciao, facciamo ora pausa. Ciao, parole che mi sei. پربرکت و با عشق
کجایی؟ تهران یا ده هستی؟ بکنم اونا رفتن بکنم آقا من خودم سنگی بره نه دیگه قرار شما سال پر از سلامتی بابا ده شلوغ کرونا مورد مریض من بیا این دیگه کجا رفتی؟ تو که